سلام دوستان، امیدوارم که حالتون خوب باشه. آرش هستم، در خدمت هستم با ویدیوی تازه. میخوایم راجع به این صحبت بکنیم که چین چجوری اینقدر ثروتمند شد. بعد از این میخوایم کلی استفاده بکنیم تو علم اقتصاد. میخوایم یاد بگیریم چینی‌ها چیکار کردن. تقریبا ما میتونیم اون کار رو بکنیم چون علم تجارت دیگه. نکته‌ای که وجود داره، این ویدیو 3 پارت خواهد بود که 3 تا سلسله مختلف چین رو از اول تاریخ چین تا امروز میخوام بررسی بکنم. همچین تحقیقی، همچین عمق تحقیقی تا به حال در این سطح انجام نشده. تک تک سلسله های چین رو من به دیتیل و ریزه‌کاری بررسی کردم تا رسیدن به این اطلاعات. موضوع از موضوع ساده نگذرید، خیلی بار محتوای آموزشی داره که چه تو تجارت چه تو زندگیتون به دردتون میخوره. ممنونم که تو این 3 پارت با منید. این پارت اولشه و هر پارتش هم فکر کنم 20 دقیقه یه رو نیم ساعت زمان میبره. بریم جلوتر. خب نکته اول، ما میخوایم ببینیم که آیا چینی‌ها مملکت بدبختی بودن در پیشینه تاریخی و اومدن جلو یا نه. ابن بطوطه در سفرنامه‌های خودش یک جمله داره، نوشته که من ثروتمندتر از چینی‌ها تا به حال در کل کره خاکی ندیدم. این بنده خدا کل جهان رو گشته، ثروتمندتر از اینا ندید. یک دلایلی وجود داره که اینها در از تاریخ ثروتمند بودند و توانستند این ثروت رو با خودشون بیارن جلو و به قدرت الان برسن. و یک تفاوتی وجود داره که ما ایرانی‌ها هم همون ثروت رو داشتیم، همون مکنت رو داشتیم، ولی نتونستیم بیاریم جلو و به الان برسیم که ببینید وضع چجوریه. خب نکته اولی که وجود داره، چینی‌ها از مکاتب مختلفشون دارن استفاده میکنن. من میخوام برگردم به تاریخ، مکتب‌های متفاوت چینی رو بررسی بکنیم. اولین مکتبشون خیلی جالبه، چند هزار سال پیش قبل از اینکه آدام اسمیت بیاد. آدام اسمیت پدر علم اقتصاد جهانه، پدر علم اقتصاد اروپا، و اگر آدام اسمیتی وجود نداشت اقتصاد اروپا هیچ وقت به این سطح از پیشرفت نمیرسه. کل اقتصاد دنیا تقریبا 50-60% مدیون آدام اسمیت و مواردیه که گفت. آدام اسمیت یه نظریه داره به اسم دست نامرئی که میگه آقا المان‌های اقتصادی رو، یعنی بازار رو، به حال خودش رها کن، بذارین عرضه و تقاضا خودش تصمیم بگیره. اینقدر دولتی کار نکن، اینقدر سعی نکن قیمت بذاری، سعی نکن بالا پایینش بکنی. آقا بذار اینو به حال خودش رها کن، این بهره وریش بیشتر میشه، باعث میشه که بازار بهتر بچرخ. این تازه آدام اسمیت چند سال پیش، که چند هزار سال پیش میبینیم در چین جملاتی در کتب تاریخشون وجود داره که اعجاب انگیزه. یک جمله در مکتب تائو در چین، مکتبی وجود داره به اسم تائو. در این مکتب گفته میشه بهترین رهبرانی هستند که کسی از وجودشون خبر نداره. یعنی هر روز نمیاد سخنرانی، هر روز نمیاد بگه ما فلانی، ما بیساری، ما بهمانی. بهترین رهبری که عقب نشسته داره رهبریشو میکنه، کسی از وجودش خبر نداره. دقیقاً همین ایدئولوژی دست نامرئی آدام اسمیت. چینی‌ها در تاریخشون از این استفاده کردن، گذاشتن عرضه و تقاضا در بازار، در بدنه و در جزئیات بازار خودش مشخص کننده بازار و تجارتشون باشه. یکی از المان‌های پیشرفتشون همین استفاده از این المان مکتب تائو. رهبر کسی است، رهبر قوی کسی است که از وجودش کسی با خبر نباشه و خبر نداشته باشه. خب که آدام اسمیت چند هزار سال بعد به دنیا آمد، ایدئولوژی دست نامرئی رو داد. خب نکته‌ای که ایرادی که این ایدئولوژی داره اینه که آقا اوکی، تو آزاد کنی، ول کنی، یه سری انسان طمع‌کارن، یه سری انسان احتکار میکنن، یه سری انسان دستکاری میکنن بازار. خب آقا واسه این باید بیای یه سازوکاری بچینی دیگه. استفاده کردن. میخوام ببینیم چقدر چینی از گذشته خودشون خوب استفاده میکنن. حالا کنار مکتب تائو اومدن مکتب قانونگرایی رو آوردن. مکتب قانونگرایی از 3 اصل تشکیل میشه. اصل فا شی وشو. فا یعنی قانون، شی یعنی اقتدار، وشو یعنی کشورداری. اوکی، حالا قانون. این مکتب نیومده بگه چه قانونایی باشه، اومده واسه یه قانون دستورالعمل نوشته. قانون چیزی است که برای همه یکسان باشه. این باعث میشه که فرصت‌های برابر ایجاد بشه، نه اینکه یک مملکتی باشیم که قانون واسه هر کسی یه جوره، واسه هر شخصی یه جوره، هر کی بالاتر باشه قانون برایش یه جوره اعمال میشه، پایین‌تر میشه قانون برای همه یکسان. مکتب قانونگرایی در چین در اصل فا
میگه قانون برای همه یکسان است. خب و این باعث میشه که فرصت‌های برابری برای افراد ایجاد بشه. نکته بعدی، شی یا اقتدارگرایی. خیلی من این شیشو دوست دارم. میگه اقتدارگرایی ربطی به ذات افراد نداره، بلکه اون جایگاهی که اون اقتدار رو به طرف میده. یعنی چی؟ یعنی اگه تو پادشاهی، چون تو اسمت فلانیه نباید اقتدار داشته باشی که من چون فلانیم اقتدار. نه، اون جایگاه داره به تو اون اقتدار رو میده و اون جایگاه تو باید واسه اون جایگاه مغرور نباشی، انتقاد پذیر باشی، مشاور داشته باشی، مشاوره بگیری. داره این شی اینا رو به رهبر و به اون پادشاه چین میگه ها. خب حالا تو فیلم های کره چینی رو یادتون میارم، فلش بک بزنید به جومونگ خیلی ساده، پادشاه نشسته اون بالا، کاری که در کشور میخوان بکنن و بین وزیرهای اعظم مشورت میکنه. اون پادشاهه ولی میگه من پادشاهم، جایگاهم به من این اقتدار رو داده، پس این جایگاه به من میگه که تو باید مشورت کنی، انتقاد پذیر باشی اینه. پس شخص خود پادشاه در مکتب قانونگرایی نباید مغرور باشه. حالا بریم سراغ اصل شو. اصل شو میگه که آقا راهکارهای کشورداری و نحوه مدیریت کشور رو یک پادشاه و یک اون تو قانونه، تو مکتب قانونگرایی باید بدون. نکته‌ای که بود همه اینها رو در سلسله چین که بر اساس مکتب قانونگرایی بود اجرا میکردن. خب پادشاه مشورت میکرد، خیلی همه چی اوکی بود و اینا، ولی تهش همه منافع میرسید به پادشاه. یعنی فقط پادشاه انتفاع داشت از این اتفاقات، یعنی از تمام اینها پادشاه انتفاع، یعنی پادشاه مشورت میکرد، غرور نداشت ولی واسه خودش بود. خب همین باعث شد که سلسله چین منهدم بشه ولی ماحصل داشت، همون جوری که تائو ماحصلی داشت و باعث شد که چینیا دیگه دست نامری رو اجرا بکنن. این سلسله چین هم که از بین رفت ماحصل داشت. نظام دیوان سالاری در چین باقی موند. نظام این که همه در برابر قانون یکسانن، نظام این که پادشاه نباید غرور ورش داره که فکر کنه چه خریه. نکته بعدی هم این که راهکارهای مدیریت و کشورداری رو هم توش داشتن. این سه مورد در نظام دیوان سالاری چین موند و تا همین الان هم اومده. پس از مکتب قانونگرایی هم دیوان سالاری موند، یعنی همین سه اصلی که من بهتون توضیح دادم. در نظام‌های بعدی چین اومدن چینی‌ها خیلی آدمای مهربون و اوکی شدن بعد از اون همه انحدام، بعد از اون همه فساد و تباهی. اومدن گفتن آقا ما بریم سراغ آیین کنفوسیوس. کنفوسیوس یه فیلسوف فوق‌العاده عالیه، یه فیلسوفیه که قطعاً دربارش ویدیو خواهم داشت، یک آدم تاپ یا یک آدم ناب، که رفتن سراغ اون. آیین کنفوسیوس شعارش اینه آقا باید پایبند باشی به اصول اخلاقی، یعنی باید اخلاقیات رو رعایت بکنی و در مورد اجتماع نظم ایدئال اجتماعی رو مطرح میکنی. یعنی آقا هر چیزی در جامعه باید سر خودش، سر جای خودش باشه. کشاورز باید سر جای خودش باشه، وزیر باید سر جای خودش باشه، نمیدونم وکیل باید سر جای هر کسی، نه اینکه مثلا یارو یه چیزی خونده بره جای دیگه کار کنه. خب پس نظام سالم اجتماعی رو مطرح میکنی که آقا هر چیزی در جامعه سر جای خودش باشه. و اصل بعدی که درباره تجارت و پولدار شدن داره اینه که میگه آقا به دست آوردن ثروت باید با پایبندی به اصول اخلاقی باشه. یعنی شما باید اخلاقیات رو رعایت بکنی تا به ثروت برسی، نه که بری احتکار بکنی، فلان بکنی، بیسار بکنی تا به ثروت برسی. این هم استفاده کردن که اصلی هم که خیلی کنفوسیوس کلا در نوشته هاش تاکید داره انصافه. کلا میگه آقا منصف باشید، انصاف رو رعایت بکنید، به هم ظلم نکنید و اینا. خیلی مثلا مهربون و مثل دین و زندگی و هدیه‌های آسمانی قدیم بود و اینا که خیلی میگفتن مهربون باشید. تقریبا کنفوسیوس هم همین بوده. خب سلسله هان در چین هم از این آیین کنفوسیوس استفاده کرد ولی یه ضعف داشت. این باعث میشد که آقا تجار رو ضعیف کنه، چون تجارت یه جای حیله است، یه جای مکره، یه جای فریبه، یه جای بزنه، یه جای بگیره، یه جای درروه. باعث شد که آقا مثلا کشاورزی خیلی خوب شد ولی تجار ضعیف شدن. در نتیجه یک ذره موتور حرکت کشور کند میشه. یه ذره این باعث شد که چین عقب بیفته. ماحصل تمام این سه تا مکتب، یعنی مکتب تا آیین کنفوسیوس و مکتب قانونگرایی، شد یک چیزی. در چین تعریف تجارت چند هزار سال اینه.
تجارت یعنی هنر، تأمین ارزش ها. یعنی شما در تجارت باید یک ارزشی تأمین بکنید، یک ارزشی ایجاد بکنید. منفعت شما باید در تولید چیزی باشه. کل این قوانین رسیدیم به اینجا که منفعت انسان و منفعت تاجر باید در تولید و تامین ارزش باشه. حالا شما این قانون رو مقایسه بکنید با ایران، ببینید آیا واقعا منفعت تجار ما تولید چیزیه؟ آیا منفعت تجار ما تامین ارزش خاصیه؟ خب و مسئله بعدی، یک المانی در چین شکل گرفت که این المان هنوز ببینید این چیزی که من دارم میگم چند هزار سال پیش در چین رخ داده، مملکت ما در قرن حاضر نداره. چقدر میتونه ضعیف بکنه مملکت ما رو و بد بکنه مملکت ما رو. انقلاب تجاری کشاورزی در چینه. یعنی چی؟ یعنی هر کشاورز در چین خودش تبدیل شد به یک تاجر، چیزی که ما الان نداریم. میرن میوه رو سر زمین از کشاورز میخرن، تهش هم هیچی به کشاورز نمیرسه. در چین از چند هزار سال پیش هر کشاورز یک تاجر. بازارهای محلی وجود داره که کشاورز میتونه محصولش رو بیاره عرضه بکنه. این باعث یک رقابتی بین کشاورزها میشه. بعد دیگه شما مجبور به تامین ارزش میشی. یعنی اگه سیب میفروشی، آب سیبم میفروشی، خود سیبم میفروشی، سیب تو بسته‌بندی خوبم میفروشی. اینها در چین به وجود اومد. یعنی هر دهقان، هر کشاورز خودش تبدیل شد به یک تاجر و خودش شد یک قطب پرقدرت که میتونست از این قطبی که داره استفاده بکنه جهت پیشرفتش. خب تا الان سلسله چین، سلسله هان رو بررسی کردیم. حالا میریم سراغ دو تا سلسله فوق‌العاده‌ای که پیشرفت چین مدیون تقریبا این دو تا سلسله است. یه بخش بزرگش سلسله تانگ و سانگ. تانگ and سانگ. خب بریم سراغ تانگ و سانگ، ببینیم تانگ و سانگ چیکار کردن. اولین نکته مزیتی که به وجود آوردن توسعه حمل و نقله. یعنی اینا اومدن شاهراهایی رو به وجود آوردن، راههای بسیار بزرگی رو وجود آوردن که از اینجاها با این شاهراها بتونن مثلا از یک جایی که کمتر یه محصولی داره بیشتر یه محصول داره ببرن اون جایی که کمتره و از این طریق راهها تجارت شکل بگیره. برای اولین بار اینا توسعه حمل و نقل آبی رو راه انداختن. یعنی با استفاده از دریا، با استفاده از رودخونه ها و دریاچه ها می اومدن مواردی رو جابجا می‌کردن و همین باعث ایجاد کلی شغل شد. شغلی در چین شکل گرفت به اسم مهندسی موارد آبی. یه شغل بوده. یعنی چی؟ کسایی که کشتی می ساختن مهندسش بودن، کسایی که میتونستن مثلا سد بند بسازن یعنی سیل بند بسازن بودن، کسایی که میتونستن سد تولید کنن جزو مهندسی بودن. شکل خیلی جالبی بود. بعد این تجارت باعث شد خب تجارت اون موقع قبل از اینکه این تجارت در چین شکل بگیره هر کسی بر اساس نقطه مکانیش بعد مالیات میداد. میگفتن آقا برو مثلا سراغ چیجونگ تو مثلا ایالت مثلا 2 کوچه بالاتر برید از چیجونگ مالیاتشو بگیرید. آقا بعدن که این تجارت شکل گرفت چیجونگ دیگه مستقر نبود، هی از این شهر میرفت اون شهر تجارت میکرد دیگه. اومد سلسله تانگ و سانگ فکر کردن گفتن آقا ما چجوری میتونیم مالیات بگیریم. برای اولین بار اومدن مالیات گمرکی رو فراهم کردن. یعنی میگفتن آقا مالیاتی که پایانه ها از مردم میگیرن، یعنی آقا تو تاجری نمیخواد یه عدد ثابتی مالیات بدی، بر اساس گمرکی بر اساس جنسی که میبری میاری بیا و مالیات بده که بهش میگفتن مالیات سرانه. خب این یکی از نکته خیلی جالب این سلسله بود. حالا بهتون میگم اینا به چه درد ما میخوره. مثلا یکی از چیزایی که باید تو مملکت ما اگر میخوایم اقتصادمون درست شه آقا راهها درست بشه، انتقال راحت باشه، حمل و نقل درست باشه. برای تجارت اگر حمل و نقل درست نباشه تجارتی شکل نمیگیره. و یکی از دلایلی هم که الان چین خیلی مستقر وایساده راه ابریشم درست بشه و این جاده راه ابریشم واسه تجارت همینه. چین میدونه برای اینکه خودش پیشرفت کرد چون یک شاهراه اقتصادی و یک راه‌های اقتصادی خوبی برای حمل و نقل درست کرد برای خودش. پس اگر تو کل دنیا هم بخواد یه سیطره و یک سلطه‌ای داشته باشه نیاز به این راه ابریشم داره. اوکی، نکته بعدی کار خیلی جذابی که در سلسله تانگ و سانگ شکل گرفت ضرب سکه است. بیشترین ضرب سکه در سلسله‌های قدیمی چین تو
سلسله تانگوسانگ بوده. اینا اومدن تعداد زیادی سکه ضرب کردن، پول تزریق کردن تو اقتصاد. ببینید اون موقعی که نه اروپایی بوده نه اصلا این چیزای المانای اقتصادی بوده، چقدر قشنگ چینیا به این رسیدن، ضرب سکه و بعد وارد کردنش به بازار مالی و استفاده کردن از اون توی تجارت. و نکته بعدی که بود، اومدن سازمان‌های نظارتی محلی شکل دادن. یعنی چی؟ اومدن گفتن آقا هر بازاری یه ناظر خودش داشته باشه، بعد اون ناظر نظارت میکرد که کسی کم فروشی نکنه، کسی احتکار نکنه و همه این قوانین آروم آروم نسبت به زمان شکل گرفت. حالا از اینجا به بعد میریم سراغ گسترش هنر تجارت در دوره سانگ. میخوایم قوانین تجارتی که اون دوره بوده رو بررسی کنیم، از این دوره چیزایی یاد بگیریم. ما داریم تاریخ رو ورق میزنیم، مرور میکنیم که یاد بگیریم. اولین کاری که این سلسله سانگ کرد و کار بسیار جالبی بود، میگفت آقا هر نوآوری شکل میگیره میاد تو امپراتوری، این میشه یک کتاب و این میمونه و توی تمام سطح کشور این کتاب باید پخش بشه. ببینید چقدر جالب. مثلا دیدید توی فیلم‌های کره چینی مشکلی میخورن، میگن برید در کتابخونه ها ببینید در کدوم کتاب مثلا راهکاری، این دقیقاً همین بوده. خب میومدن مثلا میگفتن آقا یک کسی سیل بند ساخته، مثلا یک منطقه خیلی خوب کشاورزی در سلسله سانگ بود. حالا من زیاد به اسامیش نمیپردازم، اسمش خیلی دیگه چیز پیچیده است. یک منطقه خیلی خوب کشاورزی در منطقه تو سلسله سانگ در یک منطقه بوده که آقا برآورد کردن اینجا اگر بشه کشاورزی کرد خیلی محصول میده و میتونه کل چین با اون جمعیت، حتی اون زمان که جمعیت زیاد بره، تامین کنه. ولی میدیدن آقا اینجا هی سیل میاد، نمیشه اینجا کشاورزی که وقتی سیل میاد نمیشه کشاورزی که. اتفاقی که افتاد، یه کسی اومد یه سیل بندی ابداع کرد، یه نوآوری به وجود آورد، اومدن اونجا رو اون سیل بند کنترل کردن، کشاورزی گذاشتن. حالا بقیه جاهای چین هم هی این کتاب میرفت هی سیل بند درست میکردن، در حالی چین دیگه هی سیل توش نمیومد، هی باعث پیشرفتش میشد. یعنی چی؟ یعنی کتبی که داشتن رو و نوآوری‌هاشون رو هی تبدیل به کتاب میکردن، علم و نشر میدادن، چیزی که توی این مملکت نیست. الان برنج کاره، برنج میکاره، ازش میپرسن آقا چیکار میکنی برنجت انقدر با کیفیت، انقدر مثلا فلان، انقدر بیساره، یه رازی داره دیگه، بیا بگو. نه، برندم خراب میشه، راز من گرونتر میفروشم. در صورتی که این دقیقاً تو چین اومد اینو حذف کرد، گفت یک نوآوری که کسی داره همه باید اونو یاد بگیرن و از اون استفاده کنن. چرا؟ چون ما هدفمون فردی نیست. اگر ما کشورمون، چینیا میگن اگر کشورمون در مسئله تولید برنج مثلا خودکفا بشه، قدرت امپراتوری و کشورمون میره بالاتر. پس ما این کارو میکنیم. اگر من یه راهکاری به دست آوردم که برنج بهتر به عمل میاد، به بغلی میگم، به کشاورزی میگم، هممون خودکفا میشیم، کشور که قوی بشه منم قوی میشم. تو ایران نه، طرف یه چیزی داره که میتونه کمک بکنه بقیه هیچ جوره نمیگه. چرا؟ چون میگه اگه من اون پیشرفت کنه من جا میمونم. خب این اشتباه دیگه. ما باید حساب بکنیم در هر موردی اگر ما خودکفا بشیم، کشور خودکفا بشه، کشور قوی میشه، پس زندگی ما بهتر میشه و قوی میشه. اینا که شکل گرفت باعث شد توسعه به وجود بیاد. بعد همین نوآوری‌ها باعث شد که چین برای اولین بار اصلا صنایع زغال سنگ و صنایع آهن در چین اولین بار شکل گرفته و چین بوده که مبدع این قضیه بوده و بیشترین تولید داشته و باعث شد پیشرفت بکنه. اصلا قبل از اینکه انقلاب صنعتی بیاد و اینقدر آهن در اروپا و دنیا مصرف بشه، در چین مصرف شده و همینا باعث کارآفرینی شد، باعث تولید ارزش شد. و چین از سلسله تانگوسانگ، یک جمله، کل این سلسله رو گفتم، یک جمله بگم بهتون، چین پس از سلسله تانگوسانگ یاد گرفت هنر تجارت رو ترجیح داد به هنر جنگیدن، کاری که ایرانی جماعت چند هزار سال بهش نرسیده. آقا هنر تجارت داشته باش، پول در بیار، همه کشورها ازت تبعیت میکنن. هنر جنگ رو بذار کنار. چینی آمدن گفتن اوکی ما این همه جنگیدیم در سلسله هان، در سلسله چین، چی شد؟ هیچ. اومدن نگاه تو سلسله تانگوسانگ تجارت گسترش پیدا کرد، برنج تولید شد، نوآوری زیاد شد، زغال سنگ، آهن، چقدر پولدار شدیم، چقدر ثروتمند شدیم، زندگیمون چقدر بهتره، دیگه نجنگیدیم. حالا چین چرا الان پیشرفت کرده؟ برید تاریخ رو بخونید ببینید چند سال کل چین مستقیم و غیر مستقیم درگیر هیچ جنگی نکرده، خودش پولش رو خرج جنگیدن نکرده، خرج تجارتش کرده، خرج پیشرفتش کرده. آمریکا گنده‌تر نداریم که،
پولش رو رفت خرج جنگ کرد، به این صرافت و بدبختی افتاد، از چین الان عقب افتاده. زندگی همینه. هر کشوری که پولش رو خرج جنگ میکنه بیچاره است. هر کشوری که پولش رو صرف تجارت میکنه پیروزه. پس از سلسله تانگوسانگ یاد گرفتیم هنر تجارت و جایگزین هنر جنگ بکنیم. تو زندگی شخصیتون نمی باشه تاجر خوبی باشید تا جنگنده خوبی. بریم جلوتر. حالا بریم جلوتر میخوایم انجامات بررسی کنیم که چگونه پولدار شدن، چه اصولی رو چینی‌ها در تاریخ در تانگوسانگ و پس از اون رعایت کردن که پولدار شدن. خب حالا بریم سراغ چگونه پولدار شدن چینی‌ها. این بخش آخر این پارته. تو بخش بعدی سلسله های دیگه چین و تا اینجای چین رو بررسی میکنیم. تا الان ببینید چقدر چیز خوب یاد گرفتید، از اینجا بعد که کولاک. خب اولین نکته، تو امپراتوری یه رسم بود، اون میمدن اصول تجارت رو مینوشتن، کتاب میکردن، بین تجار پخش میکردن که همه از یک اصلی پیروی بکنن و اصول ثابتی رو آموزش بدن. یعنی میمدن اصل اول امپراتوری کتاب چاپ میکرد. پس یکی از ضعفای ما اینه که آقا دانشش وجود نداره. هر کسی هم که الان شده من پولدار شدن یاد میدم، من ثروت یاد میدم، آقا این چرت و پرتا عروجیفت. تجارت یه علم، بعد حداقل 5 سال 6 سال دود چراغ بخوری تا بتونی تاجر بشی. میگه الکیه که مثلا با پکیج چون پولدار کنی طرفو. نمیدونم والله خدا دیگه. من قدمت چند هزار ساله چین خوندم به همچین چیزی نرسیدم دیگه. این دوستان چی خوندم به این چیزی رسیدن نمیدونم. نکته دوم، اصل دومی که هر تاجر چینی رعایت میکنه واسه پولدار شدن که این باعث میشه کل چین پولدار بشه، از تجارب سایر تاجرای قدیمی استفاده میکنن. یعنی چی؟ که از اصول تجارت چیه؟ اینه که میگن آقا تو باید یه چیزی که یه جای خیلی فراوون ارزونه بخری، ببری یه جایی که خیلی اون کمتره بفروشی. مثلا آقا مثلا به شما میگم مثلا شمال ایران برنج زیاد، قیمت اونجا کمتره. مثلا اگه تو اون برنج رو ببریم مثلا تبریز، چون دورتره و اونجا برنج کاشته نمیشه، خب قیمتش به تب بالاتره. خب چین هم اینه. حالا چینیا قدیم چجوری میدونستن این اینجا زیاده اون اونجا کمه بعد اینو تجارت کنن؟ نمیرفتن خودشون تحقیق کنن، خودشون به آب و آتیش بزنن، میرفتن از تجارب تاجرای قدیمی یاد میگرفتن. چجوری؟ امپراتوری تاجرای قدیمی رو ملزم کرده بود آقا تجاربتون رو بنویسید. تو خیلی از کتب چینی مثلا من رفتم خوندم که مثلا در قدیم مثلا فلان تاجر گفته اینجا چای زیاده، اینجا چای کمه، میتونید اینجا تجارت بکنید. اونم اینو میخرید، طرف حسابش سیستم حمل و نقلی بود، با اون سیستم حمل و نقل میبرد و اونو گرونتر میفروخت. شاید الان بگید این کار اشتباه، اصلا تولید ارزشه دیگه. شما یه چیزی که خیلی جای زیاد بوده کلی حمل و نقل کردی بردی با کلی سختی، پس باید پول بیشتر بگیری. اوکی. باز استفاده از تجربه تاجرای قدیم همیشه یادتون باشه، استفاده کنید از تجربه کسایی که تو تجارتن، تو کسب و کار. نکته بعدی خیلی نکته جالبی، اصلا من اینو در کتب چینی دیدم واقعا از سرم دود شد، چون وارن بافت، حرف تازه وارن بافت میگه در مورد کالایی که از اون شناخت ندارید تو مورد فعالیت نکنید و خرید و فروشش نکنید. اوکی. حالا جالبه وارن بافت میگه در میدان قابلیت‌های خودتون بجنگید، هر چقدر میخواد بزرگ باشه، نرید توی میدون دیگه که اصلا بلدش نیستید. خب چینی هم همینو میگن آقا تو یه کالایی رو نمیشناسی نرو سراغش، نرو سراغ تجارتش. خب اینم اصل بعدی. پس در مورد کالایی که آگاهی نداریم نمیریم، اول میریم آگاهی پیدا میکنیم، 1-2 سال اون دود چراغه رو میخوریم راجع به اون کالا، بعد میریم تو میدونش کار جدی میکنیم. نکته بعدی افزایش دانش و مهارت. یکی از اصولی بوده که چینی‌ها رعایت میکنن، یعنی شما آپدیت تر، بروزتر، عالمتر از تاجرای چینی نمیبینی. شما تاجرای چینی رو ببین اصلا شما میمونی که چقدر این آدم بروز و آپدیت. اوکی. نکته بعدی، به عنوان یک تاجر شما باید دلایل تغییر قیمت رو بدونید. مثلا در کتاب چینی گفته که آقا خشکسالی میشه بعد منشأش رو بدونی، بعد نمیدونم مثلا بارون زیاد میاد اتفاق واسه مسئولای کشاورزی میفته، باید بفهمی که آقا سرمنشأهای تغییر قیمت کجاست که نتیجتا بتونی بیزینس خودتو مدیریت بکنی. اصل بعدی خیلی مهمه، چینی‌ها مرید بودان، آدمای اهل دعان، آدمای اهل اتصالن. اینا همچین اصل تجاری دارن، میگن آقا دعا کردن در امور تجاری ممنوع. اصل رو ببین چقدر جالبه. یعنی چی؟ میگه آقا
یه جایی در یک منطقه برنج کمه، خب بارون نیومده برنج کمه، در یک منطقه بارون زیاد اومده برنج زیاده. اینی که بارون کم اومده که نباید دعا کنه که واسه گشنگیش، باید بره برنج از اون جایی که بیشتر اومده بیاره. یعنی چی؟ در واقع این جمله تو قرآن هم هست، میگه کل ارض واسط. حالا یه سری از بابت مهاجرت این استفاده میکنم، ولی من یه چیز دیگه میگم آقا نعمت‌ها در کره زمین پراکنده است. حالا تو اگه یه چیزی رو نداری نباید بشینی دعا کنی که بعد بری از یه جای کره زمین دیگه بیاری اونجا بذاری. مثال میزنم، مثلا آمریکایی‌ها ایده جالبی دارن، میگن آقا مردم ما شاید زیاد باهوش نباشن، شاید زیاد مثلا عالم نباشن، شاید زیاد دانش، خب ما قصه نمیخوریم که میریم دانشمندا رو از ایران میاریم، دانشمندا رو از فلان کشور بدبخت بیچاره میاریم اونجا استفاده میکنیم، خیلی راحت و خیلی قوی. خب پس دعا کردن در امور تجاری ممنوع. مثلا بارون نمیاد شما نباید دعا کنی، یک امر تجاریه، شما باید مصرف آب اون شهری که توش بارون نمیاد و بکنی مصرف آب متعادل، کار جایگزین واسش درست کنی، کشاورزی از اونجا حذف بکنی، مردم اندازه شربشون اندازه زندگیشون قطعا دارن، چیزایی که واسه زندگیشون لازم داره رو از جاهای پر آبتر، از جایی که بیشتر منابع داری بیاری تا اون که شهر رو نابود نکنی. نیاز نیست برید دعا کنید مثل چیزایی که میگن. اوکی، پس دعا کردن در امور تجاری ممنوع. نکته بعدی سخت کوشی، نکته بعدی درک زمان. توضیح میدم. شب تا صبح باید جون بکنید. چینی‌ها خیلی جالبه، میگن آقا پول در آوردن سخت کوشی میخواد. اگه یکی بهتون میگه آقا یه شبه میخوام پول دارت کنم و یه ماه و یه سال و اینا نمیشه. برای پولدار شدن اصولی و برای اینکه پولدار شدن مبنی بر اینکه پایبندی به ارزش‌های کنفوسیوس رو رعایت بکنید که توضیح دادم و نیازمند سخت کوشیه. مسئله بعدی درک زمان. شما باید بدونی کی بخری، کی بفروشی، چی بخری، چی بفروشی. درک زمان و درک کالا خیلی مهمه. خب پس یکی از اصولی که چینی‌ها دارن زمانه. تو این فصل بعد اینو بخرم، تو این فصل بعد این کارو بکنم، چیزی که تاجرای ما عموما اصلا انجام نمیدن. خب یعنی مثال میزنم و میبینی مثلا تاجره داره میره تو پاییز هنوز لباسای تابستونشو نتونسته بفروشه، تاجره داره میره تو زمستون هنوز لباسای پاییزاشو نتونسته بفروشه، بعد مجبور میشه حراج بزنه 1000 تا قشقرق و اینا تجاری ان که درک زمان نداره. در واقع یک مثالی من همیشه میزنم، میگم انرژی کسب در ایران تلف میشه. یعنی کاسب به خاطر اینکه مهارت نداره، به خاطر اینکه دیتیل رو نمیدونه، دانش کافی نداره، انرژی که میذاره رو عملا داره حروم میکنه، در صورتی که اگر مهارت داشته باشه اون انرژی رو بذاره شاید 10 برابر بیشتر بتونه بفروشه. اصل زمان خیلی جالبه. تو اصل زمان یه تبصره میذارن، میگن آقا هیچ جنسی بیشتر از 100 روز گرون نیست، هیچ جنسی بیشتر از 100 روز هم ارزون نمیمونه. یعنی چی؟ یعنی میگه آقا اگه یه جنسی رو داری تو گرونی 100 روز وقت داری نهایت بفروشی، تو ارزون. حالا جالبه توی پرانتز اینجا باز کنم راجع به بیت کوین هم همینه، سایکلای بیت کوین هم سایکلای 100 روزه، خیلی جالبه. حالا راجع به این بیلگه هم میتونید خودتون تحقیق کنید، هم من بعداً ویدیو خواهم داشت. نکته بعدی، اصل خیلی مهمه تجاری که تو ایران ماشاءالله علیه السلام هیچ وقت رعایت نشده. میگه ضربه زدن به یک تاجر دیگه ضربه زدن به رگ حیاتی بازاره. یعنی چی؟ میگه آقا تو اگه یه تاجری داری یه کاری میکنی نباید به یه تاجر دیگه ضربه بزنی، چون انگاری به خود تجارت ضربه زدی. دوباره همون قانون خودکفایی است. میگه اوکی تو رفتی این تاجره رو زدی، این نتونست تولید بکنه. خب اگه این نتونه تولید بکنه، خب کل اون بازار میاد پایین و ضعیف میشه. بعد با وقت بازار ضعیف بشه تاوانش رو تو هم باید بدی. پس ضربه به هم نزنید، با ضربه زدن چیزی درست نمیشه. شاید مقطعی تو کوتاه مدت تو یه سودی ببرید، در بلند مدت قطعا شکست میخورید. چرا؟ چون اون سیطره تجارت شکل نمیگیره که کلی همه با هم پیشرفت کنن. وقتی کلی همه با هم پیشرفت نکنن، قطعا امسال تو ضربه زدی به اون ضرر کرده رفته کنار، سال دیگه یکی دیگه به تو ضربه، و این ادامه داره و چرخه تجاری نابود میشه و تجارت رگ حیاتیش از بین میره. میگن در تجارتی که تجار به هم ضربه میزنن رگ تجارت از بین میره. حالا خیلی جالبه بهتون بگم، زاکربرگ، بیل گیتس و استیو جابز زمانی که با هم شروع کردن، استیو جابز چند بار ورشکسته میشه، بار آخر که میره از بیل گیتس پول بگیره بهش میگه تو باید به من پول بدی. گفت
چرا باید به تو پول بدم؟ گفت اگه به من پول ندی بازار خودم خراب میشه، چون اگه من نتونم یه رقیب قوی برای تو باشم خب تو نمیتونی پیشرفت بکنی. و میبینید الان جفتشون با هم پیشرفت کردن. پس خیلی مهمه که شما رقیب‌های قوی برای پیشرفت داشته باشید. در تجارت سعی نکنید به هم دیگه ضربه بزنید. خب نکته بعدی که در چین رعایت شد این که در چین تجارت یک مهارت شناخته شده، یک شغل شناخته شده. مثل ایران کسی که تجارت میکنه، تاجره رو بهش نمیگن دلال، بهش نمیگن فلان. البته تو ایران هم یه سری اصول رو باید رعایت کنن. تاجری که در چین اصول رو رعایت میکنه، موارد رعایت میکنه، بهش میگن یک مهارتی داره و اون مهارت بهش کلاس میده، اعتبار میده. دیگه بهش نمیگن دلال و هزار چیز نکته مختلف که آخر شخصیت هم طرف نداشته بشه. خیلی احترام تجار بالاست به خاطر همین یک جمله است: تجارت یک مهارت. امیدوارم تا اینجا این بخش رو لذت برده باشید. تو بخش‌های بعدی میپردازم به نکات خیلی متفاوت‌تر و نکات خیلی اصولی‌تر. سابسکرایب یادتون نره، لایک یادتون نره، کامنت یادتون نره. کامنت هم انگلیسی بذارید هم فارسی که خیلی حال میده. ویدیو رو شیر کنید، بفرستید واسه دوستاتون، بگید کانال رو سابسکرایب کنن و پیشرفت کنیم. همه با هم این کانال بیاد بالا، کل ایران پیشرفت میکنه. چون دارم علم خالص دیگه یاد میدم. هیچ دیوونه‌ای نمیره بشینه کتاب سلسله های چین رو بخونه، خب بیاد اینجا حرف بزنه. فقط منم از این کارو میکنم. پس قدر بدونید، شیر بدید، همه این چیزها رو بفهمم. والله نمیدونم تائو، مکتب تائو در چین و خود چینی ها هم بلد نیستن. ممنونم که با من همراه بودید. تشکر.